سلام علیکم دوستا. امروز باز یک موضوعی بسیار اهم جامعه که هم د جامعه تعلق داره هم د فرد تعلق داره. میخوایم قدشم نقل کنم. یک تجربه بگم یا چیز بگم، د عام الفاظ رو نمایش مگه عمل کرد مگه یا شو مگه یا پرفارمنس مگه. یک دختری روسی، دختری شوروی د نام ماریا ابراموویچ د سال 1974 میلادی د شهر نیپلزی ایتالیا یک امتر پروگرام گرفت که برو شما پرفارمنس بگی یا عمل کرد بگی یا شو بگی. او 6 گھنٹه پرفارمنس کرد. 6 گھنٹه یک سالون ششت 72 قسم اشیاء د گرد گوشه خویشت که این 72 قسم اشیاء د زندگی و د مرگ که اردوش متضاد یک دیگه خیه دمزی چیزا مربوط بود، دمزی زندگی و مرگ تعلق داشت. مثلا گل بود، مثلا خوراک بود، مثلا کالا بود، پوشاک بود، آو بود، امی رقم تفنگ بود، چاقو بود، سوٹا بود، زار بود. خوب 72 قسم اشیاء رایی در اون جشته بود. بس یک نوٹ هم اشته بود که ما یک شی هستم و شما قد از ما هر رقم رویه، هر رقم برخورد، هر رقم سلوک که قد از ما میتنین انتخاب کده کنین، مگر ما ایگو عکس العمل، ایگو ریاکشن، یگو رد عمل از خود نشان نمیدیم. خب پرفارمنس شروع میشه. مردم ها بسیار زیاد هم ده. تصور کن ایتالیا وری کشور، ایتالی وری کشور، ملک یورپ اروپا محیط فکر من کنه بسیار پیشرفته مردم ها هسته دیگه. از بسیار چیزای خوب پیشرفته هسته. مثلا یک آدم از خانه پر میشه، خب مویایش شانه کده، کالایش خوب صاف ستھرا استری کده، د پیاده روی که راه موره کوشش منه خصن موی سفیدارش سفیدار رایش نگره، ایگو کسی دیگر رایش نگره اتر راه بوره که برای دیگر مزاحم نشنه. خب بازی چیزا اونا بسیار مهذب مردمان، بسیار پیشرفته این. در نظر از ما شما اونا بسیار پیشرفته مردم معلوم میشه. حقیقت چی هست هم دیگه. برنامه که شروع میشه مردم قدزی بسیار محبت منه. ایگو کس گل بال کده مایره دست چی میده، ایگو کس مای دستایش مچونه، ایگو کس مای سر زیر مچونه، ایگو کس میوه پیش میله که نیرو بخر، ایگو کس آو مایره پیش میله که نیرو بخر. استه استه برخورد مردم رویه مردم استه استه تغییر کده موره، بدلیش ده موره. یک آدم مایره توشا منه تیلنگا میده، دکا میده. یک آدم دیگه ما استه یک لیزه چپلاق ده پس سر زمیزنه. یک آدم دیگه ما یک چپلاق جانانه درویزی میزنه. یک آدم دیگه ما یر قدمشت میزنه. یکو کس ما یر قدلغت میزنه. یک آدم چاقو رو بال نمی خواهد جان چی باید یر چاقو ده. ده سالون مردم قدر بود نمیله. همین رقم بدتمیزی شروع شده موره. بی ادبی و توهینم مردم کده موره. از گل دادو از ماخ کدو استارت میشه، شروع میشه ده بدتمیزی از برخورد انسانی مایا طرفی برخورد حیوانی، طرفی وحشت، طرفی وحشیگری موره مردم. آخر چی یک نفر باید تفنگ را اینجا گیش میگره. اینی جای را ما خبر نیم دیگه. ده اردو گکن پتی مگه، ده فارسی چیز خیلی مگه ما خبر ندارم. تفنگ را اینجاش میگره که می خواهیر بکشه. باز مردم از سالون بال مشد بسیار ده صورت ده تیزی ما تفنگ رزگی میگره. این دیگه هیچ امر عکس العمل نشان نمیده. فقط از برخورد مردم، از رویه مردم متاسف بشه و گریه کده رهیه. حتی یک
یک آدم کوشش منه که تجاوز جنسی کنه دمو روی بری مقص مخلوق قدزی تا یک حد را میرسه که تاریک ترین شکل اخلاق بشر را نشان میده، سیاه ترین برخورد بشر را نشان میده که انسان را اگر رایش نگری، انسان اگر پابند یک چوکاٹ نباشه، انسان اگر پابند یک چارچوب یک حدود اربع نباشه، انسان اگر پابند یک خط نباشه و آخر شي د کجا میرسه. خو 6 گھنٹه یعنی می رقم برخورد قدزی مردم برخورد قدر رفت که از محبت از انسانیت شروع شد دبلی حیوانیت تا پستر از حیوانیت ای برخورد ختم شد و 6 ساعت که 6 گھنٹه که پوره شد ای دختر بال شد رفت د بین مردم را رفتور شروع کرد. مردمی قصد خجالت بود که از گیر زید تام کرد، فرار مکرد تمام. خو از امروز که 51 سال پیش یک دختر جوان او هم از شوروی او هم که به اصطلاح ملایون ازمو در زمانی که در افغانستان حکومت کمونیستا بود سخنرانی میکردن یا کتاب نوشته میکردن میگفتن کمونیست را کمونیست شما خبر دارین معنی چیه؟ میگفت در زبان روسی این خدا را کمو مگه نیست یعنی نیه، هر کس کمونیست او یعنی خدا او مگه خدا نیه. دیگه یک کشوری که کمونیست مشهور یک کشوری که ملایو تبلیغ کرده که اونا مگه خدا هیچ وجود نداره، اونمو کشور یک دختر شمایا بشریت را برای پورا تاریخ یک درس میدیه که اگر انسانها را پابند نکنی، اگر برای انسانها قانون جور نکنی، اگر انسانها اخلاق نداشته باشه، اگر انسانها امی انسانهایی که بسیار پیشرفته درس خوانده تحصیل کرده تعلیم کرده امی انسانها را اگر برایش یک چوکاٹ یک فریم یک حدود اربع یک سرکل از اخلاق جور نکنی امی انسانها چقدر پست میشه، چقدر خود ذلیل منه، چقدر خودشی ضلالت خور نشان میده. درباره اخلاق شما خبر دارین که اخلاق یک نظام زندگیه، اخلاق یک سیستم زندگیه که در زندگی تو چی رقم قدگرو برخورد منی، خود تو چی رقم را موری، چی رقم کالا مپشی، چی رقم نان مخری، سر خود چی رقم شانه منی، مویای خود چی رقم ترتیب میدی، قد ریزه چی رقم گب مگی، قد کلان چی رقم گب مگی، در رفتو د پیاده روی د فوټپات یا د سړک که موټر درې یا پیاده دیګار چی رقم را میدی، لیاز دیگرو چی رقم منی، احترام دیگرو چی رقم منی، شفقت قدرز گگون خود چطور منی و اینمی رقم اینمی سسٹم را اخلاق مگا اخلاق شخصیہ ممرنگایا کہ ایک انسان چی رقم اخلاق در شخصی طور پر قد دیگا چی رقم برخورد منا، قد گرد گوشی خو، قد مادر پدر خو، د خانه چی رنگایا، د برو چی رنگایا، کردار زی انسان را امو اخلاق چی جور منا. بعضی اخلاق فرق منا، اخلاق ده از یک جامعه ده دیگه جامعه فرق منا، از یک دور ده دیگه دور فرق منا، از یک کشور ده دیگه کشور فرق منا. مثلا امی مردم شوروی، امی چین دو کلانترین کشورهای کمونیستیه که ملا مگا اینا گفته که معنی کبو نیست یعنی خدا نیست. دیگه مو خبری ملایو زیاد چی دروغ مگه، خوب ملا هم است و بسیار کمه لیکن اکثر ملایو دروغ مگه، یک چیز را تاویل چکنی خانهش خراب نه. دیگه امی شوروی، امی کمونیست، امی چین، اردویش دو ملک کمونیسته اخلاق از اینا را بس از لحاظ خانوادگی باید سیل کن. اینا مگه قدی بچه کاکا، بچه ماما، بچه خاله، بچه اما، دختر کاکا، دختر ماما، دختر اما، دختر خاله، اینا کستا خوار و براره، اینا قدک دیگه خوب باید درسی نکنه، اینا خوار برار گفته میشه. چین هم میتر میگه، اما یک ویدیو رو شاید تو خدن یک چینی در ایران رفته، یک ایرانی از چینی پرسان نه
که د ایران یگو تر چیز وش کدی که ازو بد تو هم با همده باشه چینی مگان همی که شما قد خوار سیمونین ایران میشه مگه موقعی که قد خوار سیکلی مگه همی بچه دختر ماما دختر اما دختر خاله دختر کاکا ایمنا خوار شما دیگه شما قدنا سیمونین اینا لیزمو د شریعت مو اینمی هستا که بایی قد دختر خاله و د قرآن بسیار واضح گفته دیگه و بنات اماتکم و بنات خالاتکم بسیار واضح گفته نه دیگه که خب اینا لی د یک ملک اینی رقم قانونه اینی رقم اخلاق که قد بچه خاله دختر خاله قد دختر خاله و دختر کاکا و دختر ماما وغیره عرسی نمشه لیزمو د شریعت مو هستا اینا حلاله همین رقم ما که د افغانستان بندی بودم روز یک شنبه روز اتوار از ریڈیو هالند یک گنٹه برنامه د زبان انگلیش یک پروگرام نشر میشد او رو ما گوش میکردم د اونجا خب بسیار گوایا که ما اونایش نقل نمیکنم د جامعه از مو قابل تحمل نیه د اونجا که است یک خاتون از انگلند د انترویو گرفته بود از انگلستان دا خز لندن بود از کجایش بود دیگه از او پرسان میکرد که مثلا اخلاق از زمانه جوانی شما تا امروز را چقدر فرق کرده او دختر میگفت که مو که جوان شده بودی تازه د یگو گلی اگر بله دیوال لف لکم بود مو از شرم از او گلی ایج نمو رفتی مو امزو گلی نمو رفتی چر که بله دیوال لف نوشته بود یا علی برادر جان عزیز مگه زمانه دا کجا رسیده مردمه دا غول سره گشته روی ماخین زن و مرد دختر و بچه کوئی چیزا حتی دا ترکیه ما وش کدم اون سال که رفته بودی اڈه بس رفته بودی و اڈه بس از اونا بسیار پیش رفته یا چند شش منزله اڈه بس بود خیال ما بسایش هم بسیار لوکس دیگه ایگو کس که بری خداحافظی میں دیگو جوان دختر ایگو جوان بچه ایگو اون مجھے روی بری بس ایستا بود تاکہ خوب ریگ سارا لبا یک دی اختوش کنم کت بس رانه میدد کی بورا و اینالی اونو هم کشور اسلامی ہے لیکن اون جی اخلاق اینی رنگ ہے افغانستان آل طالبان از نظر خود قصد خود یک نو اخلاق آورده و چادری خلطه کرک بوکشن بعضی اخلاق ها ای طرح کی ورا مردم اخلاق یک مخصوص جامعه مگا اخلاق یک مخصوص سوسائٹی مگا مور عزب دی دیگه قوم از مقصان کد خاتونون شن چیز رنگ ہے اونا هیچ خاتونون از مور نجده دا حضرت بازارش نمو رفت و اینالی فرق کده دیگه اینالی دو بجی شاو تو خنی که خاتونو موتر خو تنها گرفتن در چکر میزدن به کجا مورن روڑا هم چکر میزدن دریا هم چکر میزدن گام مور عزب دی مو بچه بودی از افتاو پریدو پیشتر خانه مرسیدی یالی و رقم نیه یال تو خنی که تا دو بجی شاور خاتونو خسن دمای محرم دمای روزه تا دو بجی شاور ولی گلیا ایریر کده خنده کده راموره فرق کده نه زمانه از او زمان تاجی زمانه فرق کده یک وقتا بود که زمانه مقد شما دا برنامه فرهنگ نقل کدم فقط فاحشه لب خود سرخی مکد آلی یک دختری 8 ساله هم لب خود سرخی منه یک وقتایی تر بود که موتر کم بود در بازار خلاصه موترهای مردمای زنک باز در روڈ که تیر مشتز آران میزد اگر خاتونوی بد اخلاق بود بس خطاو خورده کل مسود یک چمک میمک سنچ میزد یک اشاره مکد جور میمد عبدالش مرفت یالی که هم آران ده یک چیزی دختر چیزی خاتوی پس خطاو منه خوب اخلاق فرق کده مورا بعض اخلاق در یک ملک بعض اخلاق در انٹرنیشنل مثلا تجاوز در حق در حریم یک کشور یہ اخلاق انٹرنیشنل ہے یہ بند ہے قد مہاجر ظلم کدو بلے مہاجر ظلم کدو قد مہاجر نا انصافی کدو یہ انٹرنیشنل اخلاق ہے یہ باید تا تمام دنیا مذمت شنا دا افریقا دا امریکا یک سیاپوست را پولیس تا خواو کلجی کده بود قدروی شی و پای خو بله کټوک شیشته بود خامنه ای که است بسیار سخت اعتراض کردن ویدیوش موجوده تمام دنیا دیده
لیکن امی کار پولیس ایرانی دا ایران کا یک مهاجر رضا بچه سعید کی وم گوش شکار بود پورا رویکی خوگلجی کدا زانوی خو بله کټوک شیشته بود خاتونون از مور به عزت منا زمین ترین تازه وش کردین شما یک ایرانی الانکی وناس خودون خو مخرا جای شمارم نگرفته علم دکتر اون سال یک بچه 5-6 ساله بود که در یونیورسیتی داخل شده بود در فیزیکس امو غیب شد رفت خود اکبر کجا شد در ایران حاضره بود مگر یک بلوغ حاضر گو رفته در ایران تعلیم حاصل کرده جایی کسر نگرفته نانی کسر نخورده ملی ایرانیان ظلم هم نکرده در کشور شی رفته پناه گرفته مگر امروز تمام دنیا در یورپ چیز رقم نه در یورپ که است اخلاق مردم اجازت نمیده که قد یک مهاجر ناجایز کنی 4 سال میشی زیاد 4 سال میشی تا بعض ملکا 5 سال بعض ملکا 6 سال تور نیشنلتی میده لیکن ملکا اسلامی رنگ اخلاق نداره یکشم نیشنلتی نمیده نه ایران نه سعودی نه پاکستان نه کشورهای عربی نه یگو یک بلوک کشورهای چیز که اسلامی ممالک یکشم درو نیشنلتی نمیده خب اینا کستا اخلاق بس انسان گئی دیدے مو ہم کہ تازہ تعلیم حاصل کرے تازہ درس خاندور یاد گرتے ہیں اولنا نسل دیگه از مو ایگو کتاب رکی اولنا دفعه د دیست بمات بس زیر تاثیر همزو موری مثلا ایگو کس کتاب خارجی می خانه که بھائی ما هر کار دیلم شد بونم کس چی غرض داره در ما این رقم نمی چلا اگر یک نظم نباشه اگر یک سیستم نباشه خو جامعه بر هم مقرا سوسایٹی تباہ مشه ٹکراو مشه تصادم پیدا مشه کلیش پیدا مشه مثلا یک کارخانه رو شما میگردین که یک آدم در ابتدا گو چیز را خالی آوار کده منه ماشین میده دیگهش کم پیش مرا او کم در کل منه دیگهش کم پیش مرا او منه قالی بندخته ورا یا کاسه جورنا یا پلیٹ جورنا دیگهش ازو پیش مرا اور پالیش منه دیگهش بس پیش مرا اور ډیزاین جورنا بلیشي و د غول یو د نشي کار شي ګډوډ شو پورا کارخانه تام شي ازمو شما هم د جامعه د سوسایټي ان میرا کما که باید هر کس امو نورمزی جامعه را امو اناتی ملی را قومی را اجتماعی را امو اخلاق را امو تمام چیزا را باید در نظر بگیره تمام کس باید امی چیزا را در نظر بگیره اگر وہ ہر قدم ہو ہر کار دل مشود کنی د گلی برادر کس مور گپ نہ گیا د خانی خوار پدر نالتی کدی کس مور گپ نہ گیا نیس بشاو برادر جان عزیز خوب جنگاش د دیگه مرفتو مردم را استانا پر کدوم یادم سایا تا 2 بجے شاو را برادر لاؤڈ سپیکر را بلند کدا خانہ ڈانس آڑ دوڑا ہم سائی گو ورچ زاری نے نم شاکر جنگ مشا کو انسان باید کوشش کرنا کہ دمو سوسائٹی کی زندگی منا امو سوسائٹی را اخلاق چرا در نظر بگیره خب بس بلی اخلاق هم قدر بحث شده در طول تاریخ بعضی هم مقابل که تصور خدا پیدا شده همزون اخلاق هم شروع شده بس مثال میدیا مگه مثلا در خانه تنای جوان بچه یا جوان دختره اردوی شک دیخ نمیشناسه کسی دیگر نیه و اگر تصور خدا نباشه خب بچه دختر عذاب منه دختر کار میگره و پیسہ پورتا ہوا هیچ کس هم نیه اگر خدا تصور شنه باشه بس ادم پیسہ را بال کده بجیم خمنا مبره از خدا ترس نخرمه به ایمانیم نه این گپ هم در جای خو صحیحه که وجود خدا آدم را از کارهای غلط واجب و شرطی که بلیش رسکدنی ایمان داشته شی نه حالی خو یک بلوغ آدم های مور یاد میده که خدا این طرح که خدا این طرح از خدا ترس بکنه خودون چه از خدا ترس نمخره خودون چی چون بلی خدا اونا ایمان نداره بوش اور بازی میده شش هفت سیاست رو بازی داده دیگه نه نخانه ما خنجرش بسته کده نه دیگه کده نه خرچیش میده بچار گور بازی داده تو خاتون مایی مردما دیگرو را از خدا ترس میده مگر پیسایش نسوده و امی تر کلو گواه مردما دیگرو را مگر قوم پرستی کن مگر خودون چی بیخ قوم را میکنه دیگه اینی رقم پابندیا چارچوب
و چوکاٹ اگر نباشه در هیچ جای در معاشرت است پیش نمورد. اگر بندوبست نبود، اگر سیستم نبود، اگر نظام نبود، تو بس هر کار هر کس که دل شده مو کار نمونه. دیگه منزی خاطر ما همین نقل ماریا ابراموویچ را کنجکشم کردم که او یک تجربه کده برای بشر احسان کده، بله انسانیت دیگر احسان کده، بدون از اینکه پیغمبران نازل شده، بدون از اینکه اماما هم ده، بدون از اینکه فلاسفه هم ده، بدون از اینکه نویسنده هم ده، بدون از اینکه کلان کلان پیرا مرشده هم ده مردم را اخلاق یاد داده. اینمی دخترم یک تجربه کلان کده نشان داد که اگر انسان پابند اخلاق نباشه، اگر انسان اخلاق را مراعات نکنه، بس در کجا میرسه. سلامت باشین، تمام شد، تشکر.